بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. در بخش دوم درس دهم با اسم المهیمن الله سبحانه و تعالی چه قسم زندگی بکنیم؟ فهمیدیم که الله سبحانه و تعالی المهیمن است. میفهمیم که محیط و مسیطر بالای تمام مخلوقات است، یعنی یک ذات با عظمت هست که همه چیز را احاطه کرده. والله بكل شیء محیط، محیمن است به هر چیز، با علم و قدرت و عظمت و جلال که بهش محیط است. تو یک ذات با عظمت است که هیچ چیز از کنترل از او، از اداره از او و از سیطره از او خارج نیست. پس ما باید با اتو یک ذات با عظمت ایمان داشته باشیم و اتو ذات با عظمت صادقانه عبادت بکنیم و به او سر تسلیم بگذاریم. فهمیدیم دوم که المحیط المسیطر القائم به اعمال مخلوقات، ذاتی که اداره و کنترل کننده تمام مخلوقات است. آره کی اداره میکنه، کی کنترل میکنه، کی تدبیر میکنه در وجود ما، در این کائنات، در این مخلوقات؟ الله سبحانه و تعالی. بناهن با او ذات با عظمت ایمان بسیار قوی داشته باشیم، به وحدانیتش، به قدرتش، به بزرگیش، به هیمنتش. رزق ما را میرسانه، اجل ما در تصرف از او هست. محتاج مخلوق نباید باشیم، از مخلوق ترس نداشته باشیم. خوفی که مربوط عبادت میشه، خوف عادی که انسان از یک درنده و وحشی میترسه او علیده هست، اون خوف طبیعی هست. اما خوف عبادت که به جلال و عظمت از او تسلیم باشیم، با قلب ما به او امیدوار باشه و خوف و رجا داشته باشه، الله سبحانه و تعالی هست. رزق ما را میته و اجل ما به دست از اوست. او هست که مرگ ما را تعیین میکنه. مخلوق بجز تنفیذ کننده حکم از او نیست. ملک الموت نمیتونه ما و شما را، روح ما را قبض بکنه مگر به حکم الله. وقتی که اجل ما رسید، حکم الله برش میشه که فلان شخص روحش قبض کنین. او فقط نه مطابق امر الله روح میگیره و با خود میبره به جایی که الله برش حکم کرده. پس الله هست که اداره و کنترل کننده اعمال ارزاق ما هست. با این شکل باید زندگی بکنیم و اجل ما. و هو الرقیب الشهید، او ما را مراقبت میکنه، از او حیا بکنیم. حاضر است و میبینه ما را. رحمان و رحیم هست، مهربان است و ستیر است. عیبای ما را میبینه و ستر میکنه. در غیر از او از همش آگاه است، از کلش آگاه است که ما در کدام لحظه چی گفتیم و چی کردیم، در کجا، در کدام منطقه، در کدام وقت. از کل زی آگاه است و باید به می شکل ما زندگی بکنیم. این قسم زندگی بکنیم که حتی اگر در یک اتاق تنها هستیم، فکر نکنیم که تنها هستیم. الله مراقب ماست و الله شاهد است و حاضر و ناظر هست. الله، نه مخلوقات. الله حاضر و ناظر هست، میبینیم و در هر جایی که باشیم. از مراقبت و از کنترل از او خود دور کرده نمیتونیم. از این خاطر با او صادق باشیم و مطابق احکامش عمل بکنیم و اگر از پیش ما کدام وقتی فراموش شد، اشتباه کردیم، به بارگاهش رجوع بکنیم و از او مغفرت بخواهیم و توبه بکنیم و از اعمال زشت خود
اظهار ندامت بکنیم. استغفر الله و اتوب الیه. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.